قانون جذب که یکی از مهمترین مباحث علم موفقیته. فیلم راز رو کیا دیدن یا کتابش رو کیا خوندن؟ بسیار خب، همه تقریبا. بسیار. دانشمندای آمریکایی 1 ساعت و 20 دقیقه در فیلم مستندی به نام راز سکرت توضیح میدادن قانونی به نام قانون جذب رو. و نکته خیلی خیلی با نمک این فیلم اینه که دانشمندای آمریکایی 1 ساعت و 20 دقیقه از قانون جذب حرف زدن، بر اساس قانون جذب این، بر اساس قانون جذب اون، ولی آخرش نگفتن قانون جذب چیه. گفتن؟ نه. بذارید حالا من بهتون بگم چیه. قانون جذب میگه هر کم تراکمی پرتراکم مشابه خود را جذب میکند. هر کم تراکمی پرتراکم مشابه خود را جذب میکند. این یکی از قوانین فیزیک کوانتومه. خب توی اون فیلم راز مثلا یه آقایی رو نشون میداد، می نشست روی یه مبل با حوله از همون اومده بود بیرون، فکر میکرد نشسته پشت فرمون ماشینش، دنده عوض میکرد، فرمون میپیچون و آخر صاحب اون ماشینه شد. اونجا میگفت اگر شما به چیزی فکر کنید او رو به سمت خودتون میکشین یا جذب میکنید. این نتیجه قانون جذب. قانون جذب این نیست که اگر شما به چیزی فکر کنید به سمت شما میاد. قانون جذب میگه کم تراکم ها پر تراکم های مشابه رو جذب میکنن. از این نتیجه میگیریم وقتی فکر ما درگیر چیزی میشود انرژی های کم تراکم از ما ساطع میشه که او رو به سمت ما میکشونن. دوستان الان فیزیکدان ها کشف کردن که همه انرژی ها در این عالم با هم تبادل اطلاعات میکنن. باز دوستانی که دکترای کوانتوم میخونن اینی که الان میگم جزء انرژی ها شروع به تبادل اطلاعات میکنن و نهایتا منجر به جذب میشه. انرژی این شروع به تبادل اطلاعات میکنه. من بدبختی میخوام، خب یه بدبختی پرتراکم به سمت او کشیده میشه. ما به این میگیم قانون جذب. دوستان من، انیشتین میگه تا چیزی حرکت نکند هیچ اتفاقی در این عالم نمیافتد. کاملا درسته. اصلا ما میخوام بگیم همه اتفاقاتی که در این عالم رخ میدهد مبتنی بر یه سری حرکته. یه قسمتیش حرکت انرژی های من و شما به سمت این عالم و برگشت اون انرژی به سمت خودمون. این حرکت انرژی، رفت و برگشت انرژی، اتفاقات عجیب و غریبی رو رقم میزنه که حالا روش صحبت میکنیم. میخوام اینو بهتون بگم، افکار ما مدام در زندگی ما در حال بسط و گسترش هستن. این فکر منه که در زندگی من گسترش پیدا میکنه و بعد چیزهایی رو به سمت من میکشونه. اینو کاملا با کلی مثال براتون باز میکنم. الان یکم بحث گنگه، نگران نباشین. قبل از اینکه این بحثا رو باز بکنیم بذارید من 3 تا نکته درباره جذب به واسطه انرژی ها به شما بگم. پس گفتم انرژی های ما قدرت چی رو دارن؟ جذب یک چیزهایی رو به سمت ما. وقتی فکر رو درگیر یه چیزی میکنیم این انرژی کم تراکم میره تا مدل پر تراکم خودش رو به سمت ما بکشونه. وقتی قرآن میگه شکر کنید نعمت شما را زیاد میکنیم، این شکری که میگم برای یه لیوان آب یه انرژی کم تراکمه که میره پر تراکم، یعنی نعمت و روزی رو برگردونه به سمت ما. پس میبینیم آیه قرآن عین قانون فیزیک کوانتومه. واقعا این شکر نعمت رو میاره. خیلی حالا درباره شکر مثلا بحث خیلی مفصلی اینجا با هم خواهیم داشت. دوستان 3 تا نکته درباره جذب انرژی ها. یک اون چیزی که عامل اساسی جذب انرژی می شود حسی است که پشت فکر ما نهفته است، نه خود اون فکر. حس آن چیزی که عامل اساسی جذب به واسطه انرژی ها می شود حسیه که پشت فکره، نه خود اون فکر. مثلا 2 نفر با هم فکر میکنن برای صابخونه شدن، عبارت تأکیدی میگن برای صابخونه شدن، به لطف الهی روز به روز به خونم نزدیکتر میشه. یه نفر حس خیلی قشنگی داره، وای میدونی اصلا حس میکنم انگار خونه داره میاد. یه نفر حس قشنگی
نداره. همینجوری میگه چیکار کنیم؟ میگه فرهنگ گفته بگو ما میگیم دیگه، بس توتی چیکار کنیم؟ به لطف الهی نزدیکتر میشن. اولیه جذب میکنه، دومیه جذب نمیکنه. اشتباه نکنید. اگه به چیزی فکر کنید، اگه چیزی رو مدام بگید ولی حس خوبی پشت اون نباشد، قانون جذب اتفاق نمیفته. آقای فرهنگ، من 2 سال دارم عبارت تأکیدی میگم، با حس خوب میگی یا به زور میگی؟ یادتون میاد گفتم اساتید موفقیتی که میان به شما عبارت تأکیدی میدن کار غلطی میکنن؟ یادتون میاد گفتم کتابایی که امثال کاترین پاندر مینویسن که اصلا توش عبارت تأکیدی گفته، عبارت تأکیدی برای ثروت، عبارت اینا غلطه. چون عبارت تأکیدی رو باید بگی که به دلت بشینه، باهاش ذوق کنی. حالا دارم بهتون میگم چرا باید به دلتون بشینه. چون اون چیزی که عامل جذب میشه حس خوب ماست، نه خود اون فکر، نه خود اون کلام. آن چیزی که عامل اساسی جذبه حس خوبه. پس عبارت تأکیدی رو فقط خودتون میتونین تشخیص بدین که چه جمله‌ای به تو حس خوبی رو منتقل میکنه. دوم، سرعت جذب پرتراکم ها ارتباط مستقیمی با باور ما دارد. هرچه باورتون بیشتر جذب سریعتر، هرچه باورتون کمتر جذب دیرتر. خب 2 نفر میگن به لطف الهی به این خونه نزدیک میشیم، بعد یکیشون میگه که ای بابا با حلوا که دهن شیرین نمیشه. این 3 نفری هم که میبینی وسط جلسه دست بلند میکنن یه چیزی میگن آره ما این تکنیکو کردیم شد، اینا رفیقای فرهنگن، اصلا هماهنگ شده است. وقتی باورش نداری به جایی هم نمیرسی. علی علیه السلام فرمود با باور میشود به نهایت خواسته رسید. ناپلئون هیل میگه بردن دیر یا زود از آن کسانی است که برد را باور دارند. باور، هرچه باور شما بیشتر قدرت جذب انرژی هاتونه بیشتر. و نکته سوم، توی قانون جذب گفتیم کم تراکم ها پر تراکم ها رو جذب میکنن. همیشه فکری که میکنیم، باوری که میکنیم، حسی که میکنیم کمتر از آن چیزی است که جذب میکنیم. همیشه آنچه که جذب میشه بیشتره. یک دانه میکاریم خوشه درو میکنیم. همیشه فکر ما، حس خوب ما، باور ما یه میزانه، آنچه که جذب میکنیم چند برابر بیش از آن میزان است. همینه دیگه. اونی که جذب میکنیم بیشتر از فکر و حس و باوری است که داریم. همیشه پررنگتر و بیشتر جذب میکنیم. اگر یک دانه بکاریم یک خوشه درو میکنیم. اگه یه تخم هندونه بکارین یه بوته 10 تا هندونه، باد بکارین طوفان درو میکنید. آنچه که به واسطه انرژی ها جذب میکنیم پررنگتر و به مراتب بیشتر از انرژی است که از ما ساطع شده است. خب بله، یه چیزی رو فوق العاده باور داریم، فوق العاده انرژی، فوق العاده فوق العاده فوق العاده، ولی نمیرسیم بهش. یک میتونه وابسته بودن به نتیجه، چون این فوق العاده ها ما رو وابسته میکنه. پس دیگه چون همش فوق العاده است میرسم دیگه. نه، وابستگی به نتیجه، حساسیت و نگرانی، نه اصلا هیچ کدوم از اینا نیست. خدا به صلاح نمیداند. حرفتون چیه؟ ما نگفتیم یه معجزه‌ای میکنیم هر چی شما بخوای بشه، اگه خدا نخواد نمیشه. بله بله، یه تجربه. شما قدیما اینجا می نشستی. خب مو به مو انجام بده. اعتراف میکنم که اونطوری که باید انجام بدم انجام ندادم. خیلی پرتوقع بودم، دوست داشتم که 100% انجام بدم. باید بشه. و یه چیزی هم بگم که خدا رو فراموش کرده بودم. احساس میکردم این چیزایی که شما میگی یعنی اینکه حالا خدا هستش ولی من با اینا میتونم اون چیزایی که میخوام 100% بهشون برسم. ولی نرسیدم. اینقدر
و از منم شاکی که برو با اون تکنیکات. خب بله یادمه. خب انقدر سر منشون غر زد. خب بله تحمل کنی. دیگه شما یه نصیحتی انجام دادید اون روزی که حالا حضورا شما بله اون شبی که میخواستم بخوابم یه فکری اومد تو ذهنم گفت حالا شاید اون پیشنهادی که آقای فرهنگ داده حالا مسئله زندگی تو عوض کن شاید این واقعا نتیجه بده. بعد تصمیم گرفتم بعد حالا خیلی بی‌ادبانه داشتم با خدا مثلا دعوا میکرد. همونا که به من گفتین داشتین اونجا میگفتین. خب به خدا گفته که خوب گوشاتو باز کن. اگر اونی که میخوام به صلاح نیست، اونی که فرهنگ میگه به صلاحه، یه کاری کن من برم تو اون مسیر. خب که من آدمی بودم که خب ایمانم اعتراف میکنم. یه جور شد که امسال مثلا میگفتم مثلا عزاداری میشه من از تلویزیون گوش میدم. طوری شد که من اصلا انگار که من کشوندم مثلا تو عزاداری امام. شما رو بردن تو عزاداری. خب اونجا مثلا خیلی میگفتم باور حوائج مثلا حاجت ها رو میده. من زیاد باور نداشتم شنیده بودم. و گفتم خب اگر اینطوریه شما مثلا کسی ناامید نمی‌کنی، خب منم یکی مثل اونا دیگه. خب شاید من آدم خوبی نباشم ولی خب گناهکارم، دیگرانم خب گناه دارن. حالا شاید مال من بیشتر باشه ولی هممون گناه داریم. شروع شد دقیقاً از همون شب گفتم اگر اینطوریه تو خواب به من نشون بدید. دقیقاً بهتون بگم شاید یه سریال از اون شب سریال داریم میبینیم. بهتون بگم چند قسمتی دقیقاً مرحله به مرحله. اون راههایی که یعنی اون تصمیمی که گرفتم تو خواب به من نشون دادن. گفتن یعنی این کارو باید بکنی. همش میگفتم یعنی این کارا رو بکنم میشه. شک داشتم با اینکه تو خواب میدیدم ولی میگفتم نه بابا شاید یه درصد اصلا چیز نشه. تا اینکه آخرین شبی که من سریال دیدم گفتم خدایا خدا وکیلی بیا تکلیف من هر شب فیلم میدیدن. تو فیلم خوابی که تو ذهنشون میدیدن بهشون گفته میشد گام به گام چی کار کن. شب آخری که این خوابو دیدن، قسمت آخر سریال، گفتن خدایا ببین خدا وکیلی تکلیف ما رو روشن کن. خب من فرکار نداری خدا وکیلی بیا جوابی که میخواستم دقیقاً تو خواب من یعنی یکی رو کرد به من دقیقاً یعنی یه جور دقیقاً جواب شما رو بهتون داد. الانم یعنی مثلا الان خواب نیستم دقیقاً انگار که جلوی رو یعنی همه چیز رو بهم گفت. بسیار عالی. الان فهمیدم که اول خدا بعد این تکنیک. بسیار. من یه نکته ای رو به شما عرض کنم. اول خدا، دوم خدا، سومم خدا، همش خدا. اگر کلاس و تکنیکی هم هست اینم باز خدا به واسطه خوبی هایی که داشتین بهتون لطف کرده، در مسیری قرار گرفتین که چیزهایی رو یاد بگیرین زندگیتون بهتر بشه. این کاملا غلطه که مثلا بگیم اول خدا دوم شما. من چی کارم؟ اصلا من و خدا توی دو تا کپه ترازوییم. اول خدا دوم خدا آخر خدا. ولی ایشون کسی بود که خیلی با من جنگید در حدی که برو بابا. و خب منم حرفایی که لازم بود رو زدم و گفتم دیگم نبینمت، یا میری این کارا رو میکنی یا برو دیگه پیدات نشه. خدا رو شکر که اثر کرده، خدا رو شکر که تو مسیر اومدیم و نتیجه گرفتیم و تازه اول راهیم. حالا ببینین نتیجه پشته نتیجه. چون خیلی تند به من میگفتین که اگه خدا خداست بعد چرا خدای یه عده از خدای ما نیست، برو ببینم بابا. گفتم حالا شما صبوری کنین، خدا خدای همه است. و خب خدا رو شکر که نتیجه گرفتین. حالتون چطوره؟ عالیه. حالتون چطوره؟ عالیه. چطوری تر میخواین بشین؟ خدا رو شکر. 2 تا بحث میخوام روی انرژی ها بکنم. 1 آدم هایی که به سمت ما کشیده میشن به واسطه انرژی هامونن. 2 اتفاقاتی که برای ما رقم میخورد به واسطه انرژی هامونن. اول جذب انسان ها. مولانا میگه ای بسا عیبی که بینی در کسان. اول
انسان‌هایی که به سمت ما جذب میشن، دوم اتفاقاتی که برای ما رخ میدهد به واسطه انرژی هاست. حالا اول رو جذب انسان‌ها صحبت کنه. مولانا میگه ای بسا عیبی که بینی در کسان، خوی تو باشد در آنها ای فلان. اندر ایشان تافته هستی تو، از نفاق و ظلم و بدمستی تو. میدونین چی میگه؟ میگه ای بسا این ایرادایی که به دور و بریات میگیری اینا لنگه خودتن. اینی که میگی اون ظالمه اون منافقه اینا همش ویژگیای خودته. مولانا میگه بذار اینجوری بهت بگم، آدمایی دور و بر تو میان که لنگه خودتن. حالا من میخوام روی این به واسطه انرژی ها صحبت کنم. چجوری ممکنه در عالم 6.5 میلیاردی الان رو کره زمین 6.5 میلیارد نفر زندگی میکنن، چجوری ممکنه در این 6.5 میلیارد نفر یکیش بشه زن من؟ خب چرا یکی دیگه نشد؟ چرا این یه نفر دیگه؟ میدونی اتفاقی بود، من با مامانم اینا رفتیم کفش بخریم، خب اونم با مامانش اینا اومده بودن کفش بخرن، خب بعد هر دومون پاشنه کفشو داشتیم میکشیدیم چشامون تو هم گره خورد و دیگه همونجا هم کفش خریدیم هم. اتفاق نیست، اتفاق نیست. اصلا انرژی هاتون شما دوتا رو آوردن تو این مغازه که همو ببینین، حالا روش صحبت میکنه. در و تخته با هم جور میشن. بله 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 بله، خوبا مال خوبا، بدا مال بدا، خبیثا مال خبیثا، کبوتر با کبوتر، قاز با قاز. بله دوستان، چجوری میشه من توی این عالم باید توی یه آپارتمانی زندگی بکنم که همسایه‌ام همه بیریختن؟ آقا اینا دعوا دارن، اونا شب بیرون کرده تو پله ها میخوابه، اونا چجوریه که من توی آپارتمان زندگی میکنم همه باحالن؟ آقا همه مهربون هستن، آپارتمان یا خانواده ای. چجوری میشه که من یه محل کاری رفتم کار میکنم که همه با هم دشمنن؟ چجوری میشه من اینجای کار میکنم همه با هم؟ اینا اتفاق نیست، داستان دارد مفصل واردش بشه. دوستان من، کسانی که دور و بر ما هستند، انسانهایی که به سمت ما کشیده میشوند، به نوعی پرتراکم ما هستند. در رفتارهایی که ما کم تراکمیم اونها پر تراکمن. من اگر یکم اهل دروغگویی باشم، مثلا من بچه که بودم یکم دروغ میگفتم، همچنین یه هوا لجبازی میکردم، یه هوا، خب آدم‌هایی در زندگی در مسیر من قرار میگیرن، همسر، همکار، کسایی که تو آپارتمان ما هستن که بسیار لجبازن، یه سوپر لجباز، لجباز پور، لجباز نسب، لجبازیان لجباززاده میشه همسر من، چون من یه کمی لجبازم. ببینید من وقتی میخوام یه رفتاری رو انجام بدم، قبل از انجام اون رفتار بهش فکر میکنم، درسته یا نه؟ من الان فکر میکنم که میخوام لجبازی کنم، یعنی بذار پامو بکوبم زمین. اول اینجا فکر میشه، بعد فرمان صادر میشه، پا رو میکوبم زمین. وقتی فکر میکنم به لجبازی، بلافاصله انرژی کم تراکم از من ساطع میشه، دنبال جذب چیه؟ پر تراکم، یعنی دنبال کسی که لجباز تر از من باشد. و چپ و راست آدم‌هایی در مسیر زندگی من قرار میگیرن که یکی از یک لجبازتر کسانی در زندگی ما وارد میشن که پرتراکم رفتارهای ما هستند، پرتراکم تفکر منش ما هستند. دوستان من آره اینو الان مفصل مثال میزنیم، جدول میکشیم، کار داریم باهاش. حالا میدونین چرا قبول ندارین؟ چون هنوز من بحثم تموم نشده. صبوری کنه. فکر به لیوان کم تراکمه، خود لیوان پر تراکمه. بر اساس قانون جذب فکر به لیوان رو به سمت من میکشونه. فکر به لجبازی آدم‌های لجباز رو تو زندگی من میاره. فکر به دروغ آدم‌های دروغگو رو تو زندگی من میاره. بعضیا به من میگن آقای فرهنگ همسر آینده من به نظرتون کی میشه؟ چی میشه؟ خوب میشه؟ میگم خب یکی مثل خودت ضرب در ان. اگر تو مثلا یه کمی بیدینی،
یه کمی بیخیالی تو دین و مین و فرامین الهی و اینا، احتمالاً یکی از فامیلای مثلا ابولهب میاد خواستگارید. لنگه خودت فرقی نمیکنه. تبت یدا ابولهب، خدا تو قرآن میگه دستای ابولهب بریده بشه دیگه. ابو جهل و ابولهب هر دوشون عوضی بودن. خدمت شما که عرض کنم، بله بفهم. چیه؟ از بحث قبلی؟ خب بگیم ببینم. ببینید شما که هر چی هست بالاخره برمیگرده به خدا دیگه. بعد اختیار آدم چه زندگیش میشه. اگه چیز بشه میگیم خب صلاح خدای بوده. اگه نشه میگیم صلاح خدا نبوده. همچین چیزی نیست. اگه قرار بود وقتی اتفاقی میافتاد بگیم صلاح خدا این بوده، وقتی نمیافتاد بگیم صلاح خدا این نبوده، کلاس موفقیت کلاس بیخودی بود. میگفتیم دوستان برین هر چی خدا بخوادمون میشه. اصلا این دوره برای اینه که شما تصمیم بگیری، حرکت کنی، عمل کنی و اتفاقاتی رقم بخورد. منتها یه موقع شما همه این حرکت ها رو میکنی و اتفاق رقم نمیخوره، اون موقع میگیم صلاح خدا، نه اینکه بشینیم هر اتفاقی افتاد صلاح خداست. اصلا غلط این حرف. بله اشکالتون اینه که صبر نمیکنین این بحث تموم بشه. چرا من اگه یکم دروغ بگم یه آدم خیلی دروغگو میاد تو زندگیم، بعد یکم خوبم یه آدم خیلی خوب نمیاد؟ بابا صبوری کنین. ما در ریاضیات میگیم پی آنگاه کیو، تا وقتی این ور داستان پی باشد آنگاه کیو. کسی که کیسه زباله دستش میگیره تو خیابون راه میره، هر مگسی شما رو موبایل میده، چون تو داری چی هم میکنی؟ کیسه زباله. اصلا تا وقتی تو زباله هم کنی مگس. کسی که انتظار پروانه را میکشد باید بوی گل بده. ما میگیم پی آنگاه کیو، بعدم میگیم پپریم آنگاه کیو پریم، یعنی میگیم اگه این ور عوض شد آنگاهش هم عوض میشود. آقای فرهنگ من میخوام ازدواج سوممو بکنم، اومدم دیگه با شما مشورت که ازدواج خوبی بکنم. تو اگه 300 تا ازدواجم بکنی یک از یک بیریختر، چون تو هنوز همون آدم قبلیه هستی و هر چی آدم جذب میکنی پررنگ خودته. تو هنوز عوض نشدی که الان بهت میگم چرا طلاق گرفتی میگی آخه عوضی ها فلان فلان دست سوخته ها. پس تو فعلا همین آدمی، اون عوضیه. انرژی تو بازم مشابه خودتو جذب میکنه. بازم درگیری و تنش. آدم‌هایی وارد زندگی ما میشوند که آینه بشن و ما رو به خودمون نشون بدن. خوبی هامون رو تکثیر کنن، بدی هامون رو تکثیر کنن. آدمی میاد تو زندگی من که اگه من 20% لجبازم او 200% لجباز باشه، چون کم تراکم پر تراکم رو میاره. او 200% لجباز باشه. چرا؟ که من از لجبازی اون آدم حالم به هم بخوره، بفهمم که لجبازی چقدر کار بدی است. او میاد آینه بشه منو به خودم نشون بده تا من لجبازیمو بذارم کنار. من 20% مهربونم. کسی تو زندگی من میاد که 200% مهربان است. چرا؟ چون من ببینم این مهربانی چقدر خوبه، مهربانی من هم تکثیر و پر رنگ بشه. آقای فرهنگ سوال. بله من اگه 200% مهربون باشم، یکی تو زندگی من میاد که 2000% مهربونه، نه دیگه. ما گفتیم کم تراکم ها پر تراکم ها رو جذب میکنن، نگفتیم پر تراکم ها پر تراکم تر ها رو جذب میکنن. زن و شوهرها امروز برن خونهشون فکر کن، دقیقاً در زمینه‌های مثبت و منفی که شما کم رنگین همسرتون پر رنگ، در زمینه‌های مثبت و منفی که اون کم رنگ شما پر رنگین. یکم قضیه همچین سخت شد نه؟ برای اثباتش یه کاری میکنیم. یه جدول بکشین همتون یه جدول بکشین. الان میگم یه جدول میکشین فعلا اینجوری گنده، خونه نمیخواد فعلا بذارین، یه چیز گنده بکشین. کشیدین؟ 3 تا خونه براش میذارین. خونه اول اون بالا مینویسید نام و نام خانوادگی، اسم و فامیل. خونه دوم مینویسین صفات مثبت، خونه سوم مینویسین صفات منفی. قبلا تو این کلاس خب بله دوره موفقیت جای دیگه اومدیم.
می‌نویسین نام و نام خانوادگی، صفات مثبت، صفات منفی. حالا خوب گوش کنید، این جدول رو پر نکنین فعلا. من میخوام 7-8 تا اسم اینجا بنویسید. اسم کیا رو؟ یک، اونایی که متأهلن، اول اسم همسرش. اونایی که خب تعدد زوجات دارن، اسم همسرانشون رو. اونی که همسرش به رحمت خدا رفته، اسم اون بنده خدای مرحوم رو. اونی که نامزد داره، اسم نامزدش رو. اونی که یه نفر رو نشون کرده ولی هنوز به هیچکی نگفته، اسم نشون کرده رو. وای پسر همسایه. برای اینه که لازم رمزی بنویسید، یه وقت آبروی حیثیتتون نره ها، بنویسین آبه ایکس. خب منهای این قسمت، بقیه کسانی که می نویسید کسانی باشن که با شما خیلی نزدیکن، خیلی صمیمیان، خیلی دوستشون دارید، خودمونی ترین آدما با شما. ممکنه قوم و خویش باشه، خواهرم، برادرم، پدرم، مادرم، ممکنه قوم و خویش نباشه، فرقی نمیکنه. کسی که بهش خیلی نزدیکی و علاقمندی به او. کل اسما بشه 6-7 نفر. اون اسم اولیا حتی اگه بهشون علاقه ندارید هم، مثلا من از همسرم متنفرم، متأهلی بنویس. ولی بقیه اسما باید کسایی باشن که به شدت به اونها نزدیک و صمیمی و خودمونی و ابراز علاقه. خب هر کسی یک صفات بارز مثبت و یک صفات بارز منفی داره. اونا رو میخوام. مثلا این نفر اول صفت بارز مثبتش اینه، خیلی مهربونه، خیلی صادقه. صفت بارز منفیش هم اینه که خیلی هیزه. خب اینجا می نویسم مهربون، صادق و جلوش می نویسم هیز. این صفت منفی یا مثبت نداره، یه خط میکشم جلوش. بنویسید برای این نفرات زود، همین الان بنویسید. بله بله، اگر باهاش رفیقین بله. اگر رفیق نیستین نه دیگه. امتحان بگیریم انتهای جلسه. دیگه کسی نمی اومد. آخر جلسه همه می رفتن. بنویسین بیچونه. بله، منفی و مثبت. صبور باشین، صبور باشین. بنویسین فقط. در هر دو صورت به نفع ماست. اگه ما منفی باشیم، یکی میاد که پررنگتر از من منفیه، من از رفتار منفیم حالم به هم بخوره، رفتارم رو ترک کنم. اگه مثبت باشم، یکی میاد که خیلی مثبت تر از منه، من در اون زمینه پررنگ میشم. منم در هر دو صورت اتفاقا به نفع ماست. بنویسید. صفاتشون رو راجع به خودمون، صفاتی که فکر میکنین دارن، نه درباره من حتما. کلی آدم دروغگویی، آدم مهربونی، آدم چیزی که شما فکر میکنین، آنچه شما خواسته این. سن سون بنویسید. استاد عرفان وقتی که کسایی که میرم پیشش یه مشتی آدمایی هم داد عوضی عرف‌خور توبه میکنم میرم، اینا رو هدایت میکنه، درستشون میکنه، مطرب. یه مشتی آدمایی که حالا داستان داره میگم، آخرش تو جمع‌بندی اینا رو میگم. فعلا فقط این جدول رو بنویسین. خب الان من جواب شما رو بدم، همه کله ها میاد بالا، وابستگی به نتیجه. آره به شدت منفی میشه انرژیتون. خب نوشتین؟ خیلی خوب. حالا بعداً میرین تو خونه کاملش میکنین. فعلا واسه هر کسی 2-3 تا صفت نمیخواد یه گونی بنویسین. نه یادم رفت بنویسم هیزه. خب این جدول رو ولش کنین، این جدول رو رها کنین. یه جدول دوم میکشیم، 2 تا خونه بیشتر نداره، صفات مثبت، صفات منفی. جدول دوم رو بکشین.
جدول اول رها، جدول دوم صفات مثبت، صفات منفی. صفات مثبت و منفی رو جمع میزنیم اینجا مینویسیم. یعنی چی؟ من برای اولین نفر اولین صفت مثبت نوشتم مهربون. خیلی خوب، نفر 2 3 4 5 نگاه میکنم آیا مهربون و واسه کسی دیگه هم نوشتم؟ آره من برای 3 نفر نوشتم مهربون. تو جدول جدیده تو صفات مثبت مینویسم مهربون، جلوش عدد 3. نه، من مهربون رو فقط برای 1 نفر نوشتم، مینویسم مهربون 1. صفات مثبت و منفی جدول قبلی رو جمع کنین تو جدول جدیده بنویسین. نوشتین؟ خیلی خوب دوستان، اگه ما یه لحظه بخوایم خیلی صادقانه، بی شیله پیله، بی دوز و کلک، شخصیت واقعی خودمون رو به خودمون نشون بدیم، من کیم؟ اون جدول دومی است. جدول دومی شخصیت شماست. نگاش کنیم. مثلا نوشتم مهربون 3 تا، صداقت 1 دونه، یعنی من خیلی بیش از اینی که صادق باشم. یه دقیقه خودتون رو ببینین تو جدول دومی. جدول دوم شخصیت شماست، شخصیت واقعی شما این جدول است، منفی و مثبت‌های شماست. خوب نگاش کنیم دوستان من در 90 نقطه از جهان این تست انجام شده، در واقع زیر نظر دانشگاه تست آکادمیکه. در 90 نقطه از دنیا این تست انجام شده و دیدن چقدر جالب، مردم اذعان میکنن که آره جمع شخصیت مثبت و منفی دوروبری های من میشه شخصیت خود من. یعنی اصلا من این مدلی بودم که این آدما به سمت من اومدن. خب 2 تا استثناء داریم. 1، ما ممکنه به دلیل حساسیتمون انسانهایی رو به سمت خودمون جذب بکنیم که هیچ شباهتی به ما ندارد، ولی حساسیت ما اونها رو جذب کرده. من میگم انقدر بدم میاد از آدمایی که غیبت میکنن، بدم میاد لیشون، بدم میاد هر کی دور و بر منه اصلا صبح تا شب غیبت میکنه. این ربطی به این نداره که منم اهل غیبتم، کم تراکم پر تراکم. حساسیت من چنین آدمی رو به سمت من کشونده. استثناء دوم، گاهی وقتا ما مورد امتحان الهی قرار میگیریم. خدا کسانی رو کنار ما قرار میده که هیچ شباهتی با ما ندارن، من بسیار خوب و او بسیار بد، و اصلا او قرار عامل رشد من بشه. اصلا من قرار کنار این آدم قد بکشم. امام حسن مجتبی همسرش به او سم میده و او رو میکشه. آسیه کنار فرعون قرار میگیره که هر روز او رو شکنجه میداد. در بیش از 95% موارد انسانهایی به سمت ما کشیده میشوند که به نوعی شبیه ما هستند. مدل من عوض بشه، آدمای دور و بریم عوض میشه. مدلتون رو عوض کنین، اصلا میبینید دوستای قبلی خودشون یواش یواش ول میکنن میرن، سر و کله دوستای جدید پیدا میشه. در 95% موارد ما کسانی رو به سمت خودمون میکشونیم که شبیه به ما هستند. در 5% موارد کسانی به سمت ما میان که هیچ شباهتی با ما ندارن، ولی شامل 2 تا استثناء میشن. یا حساسیت ما اونها رو به سمت ما کشوند، یا مورد امتحان الهی قرار گرفتیم. بسیار دوستان، من جلسه قبل گفتم که انسانهایی که به سمت ما کشیده میشوند اتفاقی نیست. حالا امروز میخوایم بریم سراغ حوادث و رویدادهای زندگی من. آیا رویدادهای زندگی منم اتفاقی و شانسیه؟ آقا داشتیم میومدیم ما همینجور نمیدونم چی شد یه ماشین زد نصف کرد ماشینمون، آیا این اتفاقیه؟ نه. حالا میخوایم بگیم رویدادهای زندگی ما هم اتفاقی نیستن. طبق قانون جذب که قبلا دربارش صحبت کردیم، وقتی ذهن ما متوجه و معطوف به سمت خواستی باشد،
چیزهایی رو که ذهن ما به اون سمت توجه کرده به سمت خودمون میکشونه. وقتی که به مشکلاتت فکر میکنی داری چی کار میکنی؟ مشکلات بیشتری رو جذب میکنی. فکر به مشکلات یعنی کائنات، من بازم مشکل میخوام. وقتی به بلاهات فکر میکنی، وقتی میگی خسته نباشید یعنی خستگی بیشتری رو برات جذب میکنم. وقتی میگیم غم آخرتون باشه یعنی درخواست غم بیشتری برات میکنم. میتونم بگم انشالله تو شادیا ببینمت. وقتی میگیم به نیمه پر لیوان فکر کن یعنی اتوماتیک داریم به شما میگیم نصف لیوان خالی است. باشه آقای فرهنگ، من به نیمه پر فکر میکنم ولی با اون خالیه چه کار کنم؟ چی به نیمه پر لیوان فکر کنین؟ چه حرف غلطی است که همکاران من میزنن؟ به همه لیوان فکر کن. لیوان هیچ نیمه خالی ندارد. نصف لیوان پر از آب، نصفش پر از هواست. اگر تو او رو خالی فرض میکنی ذهن ایراد داره. وقتی میگی به نیمه پر لیوان فکر کن، اصلا ذهن شما اتوماتیک دنبال جذب خالی های بیشتری میرود. ببینین لطف کنین به این انگشت نگاه نکنین. خب اولین کاری که کردین چی بود؟ نگاه کرد. یکی میگه من نگاه نکردم. آره اینم حالا شوخی میکنه، اب نداره، به عنوان جوک شروع روز قبول میکنه. وقتی میگیم به نیمه پر لیوان فکر کن، ذهنتون اتوماتیک به سمت نیمه خالی میره و این جمله کاملا غلط. به همه لیوان فکر کن، اصلا خالی وجود نداره. دوستان ما چیزهایی رو جذب میکنیم که ذهن ما روی اونها متمرکزه. لطف کن از امروز به چیزهایی که نمیخوای فکر نکن. لطفاً از این لحظه به بعد به چیزهایی فکر کن که میخوای. کسی که میگه من نمیخوام بدبخت باشم، من نمیخوام بدهکار باشم، من نمیخوام بیمار باشم، من نمیخوام افسرده باشم، من نمیخوام انگشت نما باشم، من نمیخوام همه تحقیرم کنن، من نمیخوام جایگاهی تو فامیل نداشته باشم، من نمیخوام پشت کنکوری باشم، من نمیخوام. متاسفانه تو داری تک تک اینها رو جذب میکنی. چون وقتی ذهن متوجه یه موضوعی شد، قبلا گفتم انرژی های کم تراکم میرن به سمت جذب پر تراکم مشابه خودشون. به هر چیزی که فکر میکنی که او رو نمیخوام، در واقع داری ذهن رو آماده میکنی برای جذب اون چیز. ما مثل کسی میمونیم که یک گونی پول برمیداریم، صبح از خونه میریم بیرون، یکی یکی میریم توی مغازه ها و چیزهایی رو که نمیخوایم دست میذاریم روش. این مبل چقدر زشته، حالا چند هست؟ 2 میلیون بده آقا یه دست چیکار کن. بعد میریم تو فرش فروشی، آقا چه فرش بی‌قواری، چنده حالا؟ بده آقا بده. یه لنگش هم کمه، 2 لنگه بده. آره یه تختش کمه. صبح تا شب داریم چیزهایی رو میخریم که نمیخوایم. خیلی خنده داره. بعد شب اینا رو میچینیم دور تا دور خونمون، خودمونم اینجوری ای نگاه میکنیم من اینا رو نمیخواستم. چند سال پیش رفته بودیم یه مبل دیده بودیم همش میگفتیم اینا چقدر زشتن کی میاد اینا رو بخره، ولی باورتون نمیشه دقیقاً ما رفتیم همون خریدیم. من باورم میشه. میگن چند وقت پیش رفتیم مبل دیدیم، من میگفتیم چقدر زشته و آخرم همون زشته رو خریدیم. دقیقاً وقتی به آنچه که نمیخوای فکر میکنی، سر و کله اون چیز تو زندگیت پیدا میشه. و طنز بزرگ زندگی مردم ما اینه، ذهنشون در طول شبانه روز درگیر چیزهایی است که نمیخوان. عزیز من یعنی چی؟ از این به بعد فکر کن به آنچه که میخوای. تو رو خدا جون هر کسی که دوست داریم جذب دردسر کافیه. یعنی من نباید یه دوست درست حسابی داشته باشم هرچی عوضی دورو برم؟ نه تو داری عوضی های بیشتری رو لطف میکنی، کلکسیون عوضی ها همینجوری میاد. عزیز من به آنچه که میخوای فکر کن، ذهنت رو معطوف به خواسته ها بکن، نه چیزایی که نمیخوای و دوست نداری. ما خالق درد سرامونیم. سوال، آیا تورم در جامعه هست یا نیست؟ 3 نفر میگن هست، بقیه دارن فکر میکنن. اینم کرامتیه.
سیاسی حرف نزنین. من فقط یه سوال اقتصادی کردم. میگم تورم هست یا نیست؟ بله. حالا به الان مثلا گوجه کیلویی چنده؟ این محل 600 تومنه، این محل 800 تومن. شما از محل اونا خرید کنید، 200 تومن ارزونتر. ببینین حالا بگیم مثلا گوجه کیلویی 600. من میگم موافق این فوش بدیم الان، مثلا فوش بدیم مد شور گوجه. اگه الان ما فوش بدیم آیا قیمت گوجه میاد پایین؟ اگه اینجوریه که اصلا اجازه بدیم تا خود 9 فوش میدیم گوجه به صلواتی بدن. دوست من، وقتی تو بد و بیراه میگی، وقتی توهین میکنی، وقتی جسارت میکنی، این مرد شوره، فقط داری لطف میکنی قیمت گوجه رو میبری بالا. خب انرژی منفی تو فقط اوضاع رو بدتر میکند. هیچ معجزه‌ای با این انرژی منفی رخ نمیدهد. از خونه داری میری بیرون، خب عزیز من درست برو دیگه. قبلا گفتم کجا میری دنبال بدبختیام؟ کجا میری یه خاکی تو سرم کنم؟ کجا میرم؟ قبرستون. کجا میری؟ بمیرم. تو داری میری دردسر رو تا شب برای خودت جذب کنی و لطفا این کارو نکن. بله؟ میتونیم چشم زدن به صورت مثلا چشم زدن رو قبلا توضیح دادم نبودی؟ چرا بودم؟ توی جذب هم تاثیر داره؟ توی جذب هم اونقدر تاثیر مستقیم واقعا نداره. غیر مستقیم دوستان بگین ولی آخرین سوالا. بله؟ بخشید در رابطه میگن خوشباوری این چی میشه؟ ای بابا تو چرا خوشباوری؟ فکر میکنی حالا فلانی مثلا انقدر بهتره؟ نه بابا اون خوب نیست. تو چرا انقدر خوشخیالی؟ راجب این چی میشه؟ خدا در قرآن میدونین درباره مردم چی میگه؟ اکثرهم لا یعقلون. بیشتر مردم نمیفهمن. لا چند تا لا داریم تو قرآن که همش در حد اینه که بیشتر مردم نمیفهمن، بیشتر مردم نادانن، بیشتر مردم گمراهن، بیشتر مردم. ببینید اصلا ملاک نیست که مردم چی میگن. این ضرب المثل رو عوض کنید که خواهی نشوی رسوا همرنگ جماعت شو. بابا جماعت شاید بخواد یه کار باطلی بکنه. خواهی نشوی رسوا همرنگ حقیقت شو. شاید اونی که من میگم همه رد بکنن، خب بکنن. اگه خودم میدونم درسته دیگه حرف مردم برام مهم نیست. من ازدواج که کردم 23 سالم بود، خانومم 18 سالش بود و گفتم ببین من فقط یه حرف بیشتر ندارم، من نه شرطی دارم نه داسی، یه شرط فقط دارم. گفت شرطش چیه؟ گفتم شرطت چیه؟ گفتم شرط من اینه که حرف مردم برام مهم نیست. تازه 23 سالم بود، نه فهم الانو داشتم نه. گفتم من حرف مردم برام مهم نیست، چون اگه ما بخوایم با حرف مردم زندگی بکنیم ما تا آخر عمرمون هیچ کس رو نمیتونیم راضی بکنیم و اینقدر هم الان راضییم از زندگیمون. اصلا برامون مهم نیست که این کاری که ما میکنیم مردم چه میگویند. اگه خدا دوست داشته باشه اون کارا انجامش میده. مردم هر چی میخوان بگن. دوستان من، فکر منفی بکنی منفی جذب میکنی، فکر مثبت بکنی مثبت جذب میکنی. سوره ابراهیم آیه 7 شکر کنید که نعمتتان را افزایش دهیم. مثبت فکر کنی مثبت جذب میکنی. میخوام بگم زندگی یک آینه است، آینه ای که افکار ما رو به سمت ما باز میتاباند. فکر میکنی آینه ای روبروی توست، فکر تو به این آینه میخوره و بعد بر میگرده دوباره به سمت خودت. زندگی مدام چیزی رو به ما نشان میدهد که قبلا ذهنمون رو درگیر او کردیم. ببینید من روی این موضوع خیلی توضیح دارم، هی سوال براتون پیش میاد اینجوری میکنید. اگه بذارین توضیح هامو بدم شاید سوال تو این دوره تا آخر تشریف بیاریم. حالا کار داریم باهاتون، خیلی میخوام حرف بزنیم. دوستان من، آقا ببخشید مردان خدا محیط رو عوض میکنن، در محیط مستهلک نمیشن. مردان خدا و زنان خدا چه کار میکنن؟ این فقط مال مرداست؟ مرد و زن نداری، اینجا هم اغلب. آها من فکر کنم آخه شما چیزی طرفدار مردایی. ببخشید نه هم اغلب. بندگان خدا. بندگان خدا اصلا بهتر از مردان خداست. بندگان خدا محیط رو عوض میکنن. بسیار خوب. در محیط مستهلک نمیشن. بیاین از این به بعد به جایی که تنش‌ها رو در کانون توجه ذهنمون قرار بدیم، خواسته هامون رو در کانون توجه ذهنمون قرار بدیم. من میتونم به همسرم بگم دیدی بابات چی کار کرد دیشب؟ بابات
من فکر کنم دوست دارم پدر زنم با من چگونه رفتار کنه. توی جبهه یادش به خیر زمان جنگ بچه ها خیلی تقلا میکردن که خودشونو به خط اول برسونن. گاهی وقتا شما وقتی با اعزام نیرو می آوردن از جبهه، به شما مسئولیتی محول میشد که باید خط 2 جبهه بودی، تو خاکریز خط مقدم نبودی. گاهی وقتا شب عملیات به شما مسئولیتی محول میشد که شما توی نوک فلش عملیات ها حمله نبودی. من سالها اینو با چشمم دیدم، بچه هایی که زار میزدن تو رو خدا بذارید ما بیایم خط مقدم، بچه هایی که گلوله و تیر و ترکش رو به جان میخریدن و امروز چقدر ساده یه عده این خونها رو دارن زیر پا میذارن. دوست من، توی جبهه بچه ها تقلا میکردن برای رسیدن به خط 1. میخوام ازتون بخوام تقلا بکنید که خط 1 جبهه ذهن شما خواسته هاتون باشه، نه نخواسته ها. اون وقت به نتیجه میرسید. زندگی به شما بر میگردونه فکری رو که میکنید. دوستان من، وقتی که خواسته های من در کانون توجه ذهنم قرار میگیره، ذهن من خواسته ربا میشود، مثل آهن ربا. داری فکر میکنی به یه موضوع، ذهنت میگه رادیو رو روشن کن، روشن میکنی و مجری داره چیزی رو میگه که پاسخ سوال ذهنی توه. من برام بارها پیش اومده، داری تو خیابون راه میری، یک موضوعی مسئله ذهنتو درگیر کرده، خدایا با این موضوع چی کار کنم؟ از کنار یک کیوسک مطبوعاتی رد میشی، ذهنت بهت میگه وایسا. اصلا اهل مجله و روزنامه خوندن نیستی، ولی یه چیزی تو رو میبره به سمت اینها و دستت به سمت یه مجله میره، ناخودآگاه باز میکنی، صفحه‌ای که باز میشه پاسخ مسئله توست. ذهن درگیر، سوار مترو شدی، یه جا نشستی، 2 نفر بغل دستت دارن با هم حرفی رو میزنن که پاسخ سوال توست. یواش یواش سر و کله آدم‌ها، راهکارها، مسائلی پیدا میشه که باز کننده گره های زندگی توست. اگر ذهنت رو درگیره خواسته هات بکنی، نه درگیره ناخواسته هات بکنی. دوستان من، زنگ میزنه به مادرش، میگه مامان جای درد نمیکنه؟ طوری نیست؟ مامانه میگه چرا؟ این کمرما از صبح داره نصف میشه. ببخشید تو حرف بلد نیستی بزنی سلام مامان چطوری، جای درد نمیکنه؟ بگو مامان شنگولی، سرحالی، اصلا درده رو یادش میره. ولی ما متاسفانه همش ذهن رو به سمت منفی ها میبریم. وقتی من به چیزهایی فکر میکنم که نمیخوام، دارم به کائنات اعلام میکنم آنچه که میخوام دقیقاً همینه. اونی که میگی من بدهکاری نمیخوام، میدونی این عالم چه پیامی از تو میگیره؟ آنچه که من میخوام دقیقاً بدهیه. اونی که میگی من یه زندگی پر از تنش نمیخوام، خسته شدم، داری به این عالم اعلام میکنی آنچه که من میخوام دقیقاً یه زندگی پر از تنشه. وقتی فکر میکنی شرایط زندگیت بده، داری او رو بدتر میکنی. وقتی فکر میکنی چرا انقدر گره دارم، داری گره های بیشتری به زندگیت میزنی. ولی وقتی فکر کنی که میشه شرایط رو عوض کرد، وقتی فکر کنی به حالت خوب و نشاط‌انگیز بعد از پرداخت بدهی ها، اصلا از عالم غیب این پولا همینجوری میاد که تو بدهیاتو بدی. ولی وقتی فکر میکنی به بدهی، فقط داری بدهی تو طولانی تر میکنی. میخوام به شما بگم که طبق قانون جذب، رویارویی با ناخواسته ها اونها رو در مقابل ما قرار میده. فکر به هر ناخواسته ای او رو به سمت ما میکشونه و جذب میکنه. یه دختر خانمی یک نامه‌ای برای من نوشته بود در دوران نامزدی، بخونم برات. نوشته بود همیشه نگران بودم که آیا میتونم در کنار یه مرد زندگی آرام و بی دغدغه‌ای داشته باشم. الان به جایی رسیدم که فکر میکنم محبت کردن، با احساس بودن، انسان بودن اشتباهه و دیگه خسته شدم. میترسم که نتونم یه زندگی آرام و با احساس داشته باشم. از عادی شدن زندگی بعد از یه مدت، محو شدن عشق و محبت تو زندگیم، از این که تو زندگی مشترک شاهد این باشم که دارم ذره ذره آب میشم و از تلاش‌های بیهوده بیزارم. همه میگن با شرایط روحی بدت
با وضع اقتصادی بد جامعه فقط باید مثل یک ربات کار کنی و دیگه زمانی برای زندگی و عشق ورزی باقی نمیمونه و بهش گفتم دوست من میدونی با این نامه‌ای که نوشتی داری چی کار میکنی؟ داری تمام این دردسرها رو جذب میکنی. تو زندگی مشترکی خواهید کرد که مثل یک ربات توش کار میکنی. آغاز زندگیت داری میگی میترسم از این که عشق در زندگی من پژمرده بشه. به عشقی فکر کن که میتونه از در و دیوار خانه شما ببارد. بسیار دوستان من، خودمون رو در حلقه محاصره خواسته ها ببینیم. اون وقت ما یکی یکی خواسته هامون رو دریافت میکنیم. با فکرهای مثبت خودمون رو تبدیل کنیم به صندوق جذب. شما میبینید صندوقهای صدقه رو، صندوقهای آبی رنگ رو یه جاهایی میذارن که دقیقاً در معرض دید مردم. مثلا کسی میاد بره پشت این ساختمون بذاره، اصلا سالی یه بار کسی نبینه. من وقتی فکر مثبت کردم یا فکر منفی کردم، صندوقی رو در معرض دید کائنات قرار میدم که میخواد یه چیزایی رو توش بریزه. با فکر منفی صندوق من میشه محل جذب دردسر. با فکر مثبت صندوق من میشه محل جذب نعمت، روزی، امکانات. کائنات مدام میگه این صندوق توش بریزیم، امتحان کنید. بسیار بعضیا که خیلی بانمکن، همه عمرشون شده فکرهای منفی. من میدونم این بیماری ما رو از پا میندازه. من میدونم آخر با این بدهی میرم زندان. من میدونم بی آبرو میشم. بعضیا که از اینم بانمکترن، برای بدبختی هاشون با دیگران شرط میبندن. من میدونم امروز میریم اداره، این رئیسه گیری به ما میده، میگی نه شرط. از در میره تو، رئیسه میاد. دیدی گفتم؟ چی رو گفتی؟ تو داری تدارک میبینی دردسرهای زندگیتون رو. زندگی شما آنگونه رقم میخورد که به او فکر میکنید. لطفاً این از این به بعد درست فکر کنید. اگه درست فکر میکردین درست تر فکر کنید. دوستان من، به زندگی ایدئالمون فکر کنید. خودمون رو در حلقه محاصره خواسته هامون ببینیم. گمان بکنیم که روز به روز شیرینی ها بیشتر میشه. نمیخوام تو خواب و رویا بری، ولی چجوریه که تو صبح تا شب داری به منفی ها فکر میکنی؟ کی تضمین کرده که تو باید بد زندگی کنی؟ حالا صبح تا شب به مثبت ها فکر کن تا سر و کله‌شون یکی یکی پیدا بشه.